در لس آنجلس سیتار یکی از هنرمندان گروه معروف بیتلز جورج هریسون فروخته می شود. تشکیل کنندگان مزایده امیدوارند که نرخ نهایی سیتار از 50 تا به 100 هزار دلار خواهد رسید. در سالهای 60 قرن گذشته زمانی که گروه بیتلز در سراسر دنیا شهرت پیدا کرد، سیتار هم همین گونه معروف گشت. هاریسون این اسباب را در سال 1965 خریده بود. بعد نشر آهنگ نرویجین فود از سوی بیتلز بسیاری ها به آموزش دین و فرهنگ هندی روی آوردند. از همان وقت حیات موسیقی هاریسون هم دیگر شد. صاحب این سیتار جورج دراموند یکی از نزدیکان همسر جورج هاریسون است. هاریسون بعد ازدواج با خانم پاتی بوید ماهی اصلش را در خانه دراموند در باربادوس گذرانیده به نشان احترام از مهمان نوازی به او سیتارش را تحفه کرد. هاریسون تا وفاتش در سال 2011 به نواختن سیتار محبت خاص داشته، از جمله با سیتار نواز مشهور هندی روی شانکر همکاری کرده است.